درود به همه دوستان عزیزم. فتانه هستم. به کارگاه شمع‌سازی من خوش اومدید. آموزشی که امروز برای شما در نظر گرفتم طریقه درست کردن پارافین خمیری هست. کانال منو سابسکرایب کنید و تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن پارافین خمیری که خیلی از دوستان شما کامنت گذاشته بودید که طریقه درست کردن بهتون آموزش بدم، یه سری از وسایل نیاز هستش که الان معرفی میکنم. برای درست کردن از ترازویی که شما میتونین پارافین رو وزن میکنید. من الان اسپی وکس رو، یعنی پارافینی که شما میخواین استفاده کنین باید یا میتونه از پارافین اسپی وکس باشه یا میتونه از گرانول گل باشه. موم عسل هم میتونین استفاده کنین. من از اسپی وکس استفاده میکنم. داخل لیوان کاغذی گذاشتم و میذارم روی ترازو. 100 گرم از پارافین که میخواین استفاده کنین اسپی وکس هستش که همون پارافین جامدیتونه. چیزایی که میتونین استفاده کنین اسید استارین یا همون اسید استاریک هستش که یک قاشق مرباخوری یا معادل 5 تا 10 گرمه. وازلین اونم یک قاشق مرباخوری معادل 5 تا 10 گرم هست. پارافین مایع همون چیزی هستش که ما همیشه استفاده میکنیم برای تمیز کردن صفحه سیلیکونی یا قالب‌های سیلیکونیمون. این چیزی در حدود 20 گرم هستش که میشه یک قاشق غذاخوری. برای شروع کار ابتدا میذارم اسپی وکس رو به طریق بنماری که ذوب بشه. خب دوستان، پارافین اسپی وکس رو گذاشتم که ذوب شد به طریق بنماری، همون 100 گرم رو خوب نگاه کنید. حالا بعد از ذوب شدن این موادی رو که به شما گفته بودم رو داخلش میریزم. یه قاشق مرباخوری، اسید استارین، حتما باید بذارید ذوب بشه بعد این مواد رو بریزید. یه قاشق مرباخوری وازلین، و یه قاشق غذاخوری هم پارافین مایع داخلش میریزم، هم میزنم و دوباره میذارم که گرم بشه و کاملا اون اسید استارین و وازلین داخلش حل بشه. این پارافین خمیری دوستان یکی از مواد محبوب برای شمع‌سازی هنری هستش. قابلیت شکل پذیری خیلی زیادی داره و مثل خمیر بازی میتونیم فرمش بدیم. وقتی که مواد من داخل این پارافین ذوب شده ریختم، حالا همش میزنم. دوستان تا وقتی که مثل خمیر نشده، اون رنگی رو که شما میخواین باش گل درست کنین رو میتونین بهش اضافه کنین. یعنی شما میتونین اگه فکر میکنین که برای اون گل این مقدار پارافینی که درست شده، یعنی پارافین خمیری که داره درست میشه زیاده، اینو میتونین دو قسمتش کنین. یه قسمتشو مثلا رنگ زرد بریزین، بقیه رو خام نگه دارین. یا اینکه نه، اگه فکر میکنین که همه اینا رو میخواین مثلا یه گل شاخه‌ای، یه گل مریم درست کنین، همه رو میتونین رنگ سفید بریزین. طریقه درست کردنش هم به این صورته که اینو با قاشق هم میزنیم تا حالت جامد در بیاد. پس رنگ و زمانی بهش اضافه میکنیم که به همین صورت مایع هست. الان من 2 تا رنگ اینجا گذاشتم، یه قرمز یک سفید، میتونم سبزم استفاده کنم برای ساقه. خب من همه رو که نمیتونم یه رنگ کنم، میریزم یه مقدار داخل لیوان کاغذی بمونه. این مقداری که اینجا هستش رو رنگ سفید بهش اضافه میکنم. وقتی که رنگ سفید رو بهش اضافه کردیم هم میزنیم. مرتب هم زدم، غلیظ شد. همینطور به هم زدن ادامه میدم تا زمانی که بتونم تو دستم نگه دارم و فرمش بدم.
دوستان وقتی که این پارافین رو درست کردین و اینو خواستین مثل خمیر تو دستتون فرم بدین، اگه دیدین که خیلی خشکه، یه مقدار پارافین مایع بهش اضافه میکنین و دوباره ذوبش میکنین. و اگه دیدین نه خیلی نرمه و خیلی شله، بهش اسید استارین اضافه میکنین کمی و بعد دوباره ذوبش میکنین که کاملا داخلش حل بشه و نرم بشه. در کل اگه مقداری که بهتون گفتم همین میزان و همین مقدار رو بریزین، یه پارافین خمیری خیلی خوبی به دست میاد. نگاه کنین داره غلیظ میشه. ببینین اینو الان من هم زدم، کاملا سفت شده. حالا اینو کم کم بر میدارم و ما بین این انگشتام اینو ورزش میدم. هنوز گرما داره ولی باید این کار رو انجام بدیم تا کاملا مثل خمیر سفت بشه. ببینیم به انگشتاتون میچسبه ولی بعد برداشته میشه و مثل خمیر میشه. هر مقداری که شما برمیدارین و مثل خمیر درست میکنین حتما داخل یک کیسه فریزر بذارین تا هوا بهش نخوره که خشک بشه، یا اینکه میتونین همینجور ادامه بدید. اولش ممکنه که به دستتون بیاد نرم باشه و فکر کنین که ای وای خمیرتون داره خراب میشه. نه اصلا نترسید. ببینید چون گرمه، وقتی که گرمه این حالتی میشه. بعد که کم کم ورزش میدید یه مقدار خشک میشه، از همین انگشتاتون جدا میشه و مثل خمیر میشه. این الان رنگ سفیده. میتونین گل مریم یا گل نرگس یا گل شیپوری باش درست کنید. نگاه کنید پارافین خمیری رو، او هم کش میاد هم انعطاف داره. وقتی که داخل کیسه فریزر نگه میدارین این مقدار ممکنه خشک بشه. یه کمی دستتون رو وازلین بزنین و این مقدار رو بردارین، دوباره ورزش میدین، مثل همین میشه. اینا خراب نمیشه. اگه رنگ شده نباشه میتونید دوباره اینو حرارت بدید، گرمش کنید و دوباره مثل خمیر درست کنید. و زمانی که تصمیم میگیرید که گلی رو درست کنید حتما این پارافین رو درست کنید، چون این همه کلا از پارافینه و چسب چوبی چیزی در داخلش نیست. و اگه جایی شما پارافین خمیری رو بهتون یاد دادن که داخلش چسب چوب یا آرد ذرت یا نشاسه ذرت هست، اون پارافین نیستش، اون خمیر گلسازیه. برای درست کردن شمع بخواید شما پارافینای خمیری درست کنید، طریقه درست کردنش به همین صورته. پارافین خمیری آماده شده. میذارم داخل پلاستیک و این یه مقدار به اندازه‌ای که میخوام باش گل درست کنم برمی‌دارم و داخل پلاستیک میذارم که بمونه. یک مقدار از این خمیر رو برداشتم، یک کوچولو به دستم وازلین میزنم، خیلی کم. به راحتی مثل خمیر بازی فرم میدم. یه مقدار از این گلبرگ رو برمیدارم. ببینین میخوام بهتون نشون بدم که میتونین اینو توی انگشتاتون فرم بدید. به راحتی میتونین اینو فرمش بدید به این صورت. مثلا میخواین گل رز درست کنین، فرم میدین و به این صورت میشه. دوستان عزیزم، آموزش امروز پارافین خمیری هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت کنید. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.